موهبت است که آدم بتونه صبح زودتر بلند شه. شبم اگه میگی الان نمیدونم برنامه‌هایی هست که تا ظهر از شب آدم باید بمونه، اونا نگاه نکن، وقت تو تلف هر برنامه‌ای نکن. من تعجب میکنم که مردم 1000 تومان میخوان به یه نفر بدن، نگاه میکنن ببینن که اون جنسی که میگیرن 1000 تومان میارزه نمیارزه، ولی 2 ساعت وقتش میده هیچ نگاه نمیکنه که میارزه نمیارزه. آخه 2 ساعت پولش چقدر میشه؟ خیلی پولش میشه. یه وقتی کسی داشت میمرد، گفتش که اسرائیل گفتش که من 3 گنج دارم، یکی از این گنج ها رو میدم به تو که 1 دقیقه به من مهلت بدی. گفت نمیشه. گفت 2 تا از گنج ها رو میدم. گفت نمیشه. گفت هر 3 گنج رو میدم که 1 دقیقه من مهلت بدی. گفت نمیشه. گفتش من میدونستم که نمیشه، چون اذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعتا ولا یستقدمون. میدونستم. گفت برای چی سوال کردی؟ گفت برای اینکه مردم بدونن، قدر عمر رو بدونن، که مردم چندین هزار جواهر رو اینها رو 3 تا گنج رو حاضر شدن بدن که 1 دقیقه به من بدن ندادن. شما قدر بدونید. چطور ممکنه که من 2 ساعت 3 ساعت وقتم رو 4 ساعت در روز بدم به تلویزیون و به برنامه نمیدونم کیک و اینا که چی که هیچی به من نده؟ چه خسران مبینی ما رو گرفته که ما هیچ حساب نمی کنیم. عمرمون مهمترین اسراف عمره، نه اسراف آب و نون و اینا. حالا نون یا یه خود آدم بیشتر میخوره که کمتر میخوره. اسراف بزرگ، ان الله لا یحب المسرفین، بدترین مثالش اسراف عمره، چون چیزی گرانبهاتر از عمر نیست. حساب بکنید رو عمرتون.